جلوی موام ریخته بود. من حقیقت جلوی موام ریخته بود خیلی اصلا استرس داشتم. اصلا باورشون نمیشه. یکیشون اومده بود به من گفت کار کاشیمون واقعا انجام دادی؟ گفتم آره. گفت خیلی طبیعی شده. یادم نمیاد. پارسا سالیفر هستم. تقریبا 2 سال و نیم پیش اومدم اینجا. بعد با کلینیک رایان آشنا شدم که کاشت مو هم داشتم. خیلی خوب بودم. بعد منم حقیقتش دوست داشتم مثلا موامو بکارم، ولی حساس بودم. مثلا میخواستم یه چیز خوب در بیاد، ولی خب اول باید آشنا میشدم ببینم مثلا یه نتیجه کارشون خوبه یا نه. الان شما میپرسی من دوربین رو نگاه کنم یا من بعد از اینکه تصمیم گرفتم کار کاشت مو انجام بدم با کلینیک رایان تماس گرفتم و یه وقت مشاوره بهم دادن و اومدم اینجا که آقای دکتر اومدن بانکمون رو مشاهده کردم، با دستگاه اسکن و آنالیز انجام دادم. من 27-28 سالم که بود موام شروع به ریزش کرد. وقتی که مو داری قدرش رو نمی‌بینی، ولی وقتی مو نداری واقعا چجوری بگم، برای من ناراحت کننده بود. بعضیا مثلا بهم میگفتن حقیقت ناراحت میشدم. یه سری داستانا برام پیش اومد که باعث شد از لحاظ روحی اصلا خودم رو ببازم واقعا. بعد یه مدت که گذشت دیگه ریزشش خیلی زیاد شده بود. بعداً دیگه دوست داشتم واقعا موام بکارم، ولی میترسیدم که مثلا یه جایی برم کار کاشت مو رو انجام بدم ولی یه نتیجه خوب نداشته باشه. یکی از خدمات تخصصی که تو این مرکز قبل از کاشت انجام میشه مشاوره قبل کاشت و اسکن کاشت مو هستش. در این مورد هم توضیح بدید ممنون می‌شم. یکی از خدماتی که واقعا مهم هست و قبل از کاشت چه زمان مشاوره و چه روز کاشت ما انجام میدیم استفاده از اسکن تریکو است. به ترتیبی که ما قسمت بانکمون، قسمتی که میخوایم کاشت انجام بدیم و بررسی میکنیم از نظر ضخامت، تعداد گرفت‌ها در واحد سطح و اینکه بیماری‌های زمینی در مراجعه کننده وجود داره یا خیر. این مطلب بسیار مهم است که ما بتونیم اون طرح یا پترن کاشتمون رو برنامه و اون الگویی که برای کاشت میخوایم برنامه ریزی کنیم. من الان 2 سال و نیم از کاشتمون میگذره. بعد رشد موام خیلی خوبه، واقعا راضیم و میتونم بگم که یه کار خیلی خوب برای من انجام دادن. کارشون واقعا فوق‌العاده بوده. من معرفی میکنم کلینیک رایان. حقیقتشون ترس رو داشتم، میترسیدم. همین که از آمپولا، بعد اینکه اون تایمی که باید برای برداشت مو انجام بدم، بعد اون برای کاشت مو انجام بدم، یه خورده یه اضطراب و استرسی داشتم. بعد به خودم میگفتم مثلا کار چجوری میشه، خوب در میاد، بد در میاد. اینا همه مثلا کلا ذهن منو به هم ریخته بود. بعدش یه مثلا اومدم کارا رو دیدم و بعد دوست داشتم که مثلا خودم واقعا انجام بدم. خب بالاخره یه خورده اضطراب و استرس هم کم شد. یکی از نگرانی‌هایی که مردم در مورد کاشت دارن درد هستش. خب خود من هم تا قبل از این نگرانی رو داشتم، ولی میشه گفت درد کاشت مو فقط محدود به تزریق بی‌حسی میشه، چه در ناحیه برداشت و چه در ناحیه کاشت. و با توجه به اینکه ما در این مرکز از ابزار و وسایلی استفاده میکنیم که نیدل و سوزن ندارن و بی‌حسی رو با دستگاه تزریق میکنیم، تقریبا میتونم بگم که این درد کاشت به کمترین میزان خودش رسیده بود و هنگام برداشت و کاشت هم با توجه به تامیسنت تزریقی در ناحیه پوست سر هیچ دردی رو خود شخص احساس نمی‌کنه. کلام خوش شده. من ریزش موم از جلوی موم شروع شده بود که واقعا خیلی عصبی میکرد و اصلا استرس گرفته بودم و وقتی که میخواستم برم کلینیک مثلا ببینم کاراشون چجوریه، بعد میترسیدم که مثلا این خط رویششون طبیعی نباشه.
ولی وقتی کار خودم رو مثلا پزشکی در کلینیک رایان انجام داد، انصافا یه چیزیه که مثلا باید با کلا با پیشونی و با پوست سر بخونه که من خیلی راضی بودم. یه خط روش خیلی طبیعی برام انجام دادم. متشکرم ازش. کاشتمومو که انجام دادم، پیمان که منو دید خیلی خوشش اومده بود، چون اونم میخواست کار کاشتمو انجام بده. بعد من دیگه کلینیک رایان رو بهش معرفی کردم، خانواده‌ام مثلا کار کاشتمو دیده بودن، خیلی خوششون اومده بود که کجا کاش کردی و گفتم کلینیک رایان انجام دادم. گفت خیلی خوب شده. در محل کارم هم خیلی ها مثلا بهم میگفتن، مثلا یکی از مشتریامون اومده بود گفت یکی از دوستان اومده گفته این آقا کار کاشتمو انجام داده. اصلا بهش گفتم، میگفت باورش نشده که اونا هم مثلا دیده بودن. خیلی دوست داشتم. میگفتم مثلا ما جای دیگه رفتیم ولی به این خوبی مثلا نشده. مثلا هر کی منو میدید مثلا جای دیگه هم میرفتم کار داشتم جایی میگفتم کاشتمو انجام دادم، یه سری اصلا نمیشناختم. میگفتن شما؟ گفتم بابا پارسال اومدم کار داشتم پیشه. گفت خیلی خوب شده. حتی مثلا یه سریاشون میگفتن شماره بده که ما هم این کلینیک رو بریم، کارتون خیلی خوب شده. خیلی‌ها پرسیده بودن که مناسب ترین سن برای کاشتمو کی هست؟ من شما عرض کنم در پاسخ به این سوال، ببینید مطلب اصلی برامون اینه که الگوی ریزش مشخص شده باشه. یعنی ناحیه‌ای که بیش از 50% ریزش داشته باشه که معمولا ناحیه فرونتال و قسمت جلویی سر شروع میشه و حالا بسته به اون الگوی فامیلی که دارن این وسعت پیدا میکنه. الگو مشخص شده باشه و بانک مناسبی داشته باشن، ما میتونیم کاشت بکنیم. برای افرادی که زیر 27 سال هستن باز همین مطلب صادقه، ولی برای اینکه موهاشون حفظ بشه، موهای باقی مانده، نیاز هست که بعد از کاشت از داروهای تجویزی که توسط متخصص محترم ما تجویز میشه استفاده بکنن که اون موها باقی بمونه که برای سنوات بعدی نیاز به کاشت مجدد پیدا نکنه. بعد من گفتم شما دکتری بعدن که بنده خدا خندید، گفت انصافا اولین باریه که مثلا یکی میاد به من میگه این خط رویش. گفتم اون جایی که جواب میده. گفت ببین من از جایی مثلا برات این هیرلاین رو در میارم که یه چیز طبیعی باشه، چون مثلا من گفت من یه انگشت اینو بیارم پایین از اون حالت طبیعی خارج میشه، یه چیز عروسکی میشه. بالاخره اون بانک مو واقعا جای سوال برای هر کس که مثلا واقعا در میاد. من خودم باورم نمیشد. آقای دکتر به من این اطمینان رو دادن که واقعا بانک مو برمیگرده. یه مدت که گذشت بانک مو بالاخره شروع به رشدش کرد. وقتی هم آرایشگاه میرم مثلا موامو کوتاه میکنم، انصافا اصلا یه چیز طبیعیه، مثلا مشخص نیست که اصلا برداشتن رو و من کاملا راضی ام ازش. من قبل از کاشت مو اصلا کلا یه آدم عصبی بودم، اصلا اعصابم خورد میشد. ولی وقتی بالاخره یه تغییری تو ظاهر آدم ایجاد میشه، بالاخره مهربون‌تر میشه. تاثیر داره کلا تو روح و روان آدم. ولی میگم من وقتی کار کاشت مو انجام دادم، شاید باورتون نشه، هم خوش اخلاق‌تر شدم، هم صورتم پر شد، همین که اعتماد به نفسم خیلی رفت بالاتر. بعد از لحاظ روابط اجتماعی هم از خودم راضیم. برای کاشت مو به نظر من کلینیک‌های زیادی هستن که کار کاشت مو انجام میدن، ولی خب بالاخره بانک مو هم به نظر من یه بار باید مثلا برداشت بشه که شما مثلا باید یه کلینیک بری که مثلا یه کار خیلی خوبی انجام میدن و کیفیت خیلی مهمتره. که من اومدم اینجا به نظر من کیفیتشون خیلی بالا بود. خب بالاخره انتخابای زیادی هستن، ولی من با اطمینان کلینیک رایان انتخاب